بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين له الفداء، وعجل الله تعالى فرجه. خداوند متعال رو شکر میکنم که باز فرصت دیگری فراهم شد در خدمت شما عزیزان باشم، اون هم در بهترین لحظات و اوقات ممکن در شب قدر و در شب شهادت مولا امیرالمؤمنین علی علیه السلام. از خداوند متعال می‌خواهیم که این اوقات رو برای ما مبارک و پربرکت قرار بده و ما از فیوزات و بهره‌ها و رحمت‌های واسعه خودش که در این لحظات بی‌دریغ نصیب بندگانش میکنه محروم نسازه و ما رو هم بهره‌مند بداره. مخصوصا که بنابر نقل شیخ عباس قمی رحمت الله علیه که از امالی شیخ صدوق نقل میکنند که ایشون به عنوان یک عالم بزرگ و حدیث شناس و آشنای به رموز دین برترین اعمال شب قدر رو گفتگوی علمی و بحث‌های علمی اعلام کرده و خدا رو شکر میکنیم که در این لحظات برای ما فرصتی فراهم شد تا در ادامه بحثی که با هم در یکی از موضوعات علمی بسیار مهم در زمینه دین و اخلاق آغاز کردیم، در این لحظاتی که برترین اعمالش و برترین عباداتش گفتگو و بحث علمی است، این بحث رو پی بگیریم و انشالله نکته های بیشتری رو باهاش آشنا بشیم و من هم بتونم از مطالب و نکته سنجی های شما عزیزان استفاده بکنم. ما در جلسات گذشته در رابطه با اهمیت اخلاق و تقدم اخلاق بر همه چیز و حتی بر دین صحبت کردیم. گفتیم منظور ما از اخلاق اون یافته های فطری و وجدانی ماست در زمینه های مربوط به خوب و بد، باید و نباید، زشت و زیبا، که منبع این اخلاق عقل و وجدان و فطرت ماست. و اون چیزی که میگیم اخلاق بر او مقدمه، وقتی میگیم بر دین مقدمه، منظورمون از دین اون برداشته هایی است که ما از آموزه های مقدس و آسمانی در اختیار داریم که اون آموزه های مقدسی که ما بهش اعتقاد داریم و حقانیتش بر ما ثابت شده، آموزه های قرآن و سنته. و ما وقتی که این اخلاق بر دین مقدمه، یعنی هر آن چیزی که با وجدان و فطرت و عقل خودمون رو درک میکنیم نسبت به اون چیزی که از قرآن و سنت برداشت میکنیم مقدم است، مهمتر است. اگر تعارض و اختلافی به وجود بیاد بین این برداشت ها و اون یافته ها، حتما یافته های وجدان و عقل رو ما بهش پایبند خواهیم بود و اون رو مقدم می‌داریم. گرچه این توضیح رو هم عرض کردم که اگر منظور ما از دین
اون حقایقی که نزد خداوند و اولیاء اوست و واقع آموزه های قرآن و سنت باشه، هیچ اختلاف و تفاوتی بین اون اینجا بحث تقدم و تأخر و اختلاف مطرح نمیشه. ما چون برداشت های خودمون رو داریم اسمش رو دین میگذاریم، اینجا تفاوت پیدا میکنه با اونچه که در فطرت میابیم میفهمیم. دلایل این تقدم رو جلسات پیش توضیح دادم و لوازمی که در پی داره رو بهش اشاره کردم. اما در بین این جلسات بعضی از دوستان از طریق ایمیل، از طریق چت نکته‌هایی، پرسش‌هایی، نقدهایی رو مطرح کردن که قرار شد ما برای بازتر شدن و شفافتر شدن مباحث به این سوالات پاسخ بدیم تا ابهام‌هایی که احتمالاً این حرفی که شاید خیلی هم تازگی داشته باشه یا گاهی به نظر برسه که این حرف با اون چه که به صورت رسمی تا حالا در مورد دین شنیدیم تفاوت‌هایی هم داشته باشه، این ابهام‌ها برطرف بشه. یکی از ابهام‌ها و سوالات که جلسه پیش بهش پاسخ دادیم این بود که اگر عقل و اخلاق مقدمه و انسان در هر صورت باید به او پایبند باشه، پس فایده دین و نقش دین چیه؟ خب چه لزومی داشت که دین بیاد و بخواد این همه زحمت و سختی و محدودیت و درگیری و اختلاف ایجاد بکنه؟ که پاسخ این سوال رو جلسه پیش دادیم. حتما دوستان خاطرشون هست که حداقل 3 نقش مهم رو ما برای دین در تقویت اخلاق و پشتیبانی از اخلاق ذکر کردیم که اگر دقت کنیم می‌بینیم بدون وجود دین اساساً اخلاق به اون مقصود و هدفی که براش در نظر گرفته شده نخواهد رسید و چه بسا اساسی برای اخلاق باقی نخواهد ماند. یکی دیگه از سوالات که یکی از دوستان برای من فرستادند اینه که گفتن که تو گفتی ما باید به اون چه که میفهمیم و فطرت و وجدان ما میابه پایبند باشیم و او که از اخلاق بر دین مقدمه، در حالی که این یافته های وجدانی و فطری ما مگه چقدره؟ مگه چیاست؟ مگه چند تا موضوع اخلاقی است که ما با وجدان خودمون به صورت بدیهی اینها رو می‌فهمیم؟ فوقش 2-3 تا مطلبه که ظلم بده، عدل خوبه، اون چه که برای خودت میپسندی برای دیگران بپسند و امثال اینها. خیلی دایره این یافته‌های وجدانی و اخلاقی ما گسترده نیست و اگر ما بخوایم اخلاق رو خلاصه کنیم به اون چیزی که فطرت و عقل و وجدان ما میفهمه، چیز زیادی گیر ما نخواهد آمد، در حالی که دین مجموعه گسترده‌ای از خوبی‌ها و بدی‌ها، بایدها و نبایدها رو در اختیار ما گذاشته و این مجموعه خیلی کاملتر و محکمتر و قابل استنادتره و به خاطر این گستردگی و کاملتر بودن دین ما باید تقدم رو به دین بدیم، نه به اخلاق و یافته های عقل خودمون. این مطلبی بود که یکی از دوستان عزیز برای من نوشته بودند و تقدر رو به بحث های قبلی ما وارد می‌دونستند. اما پاسخی که ما به این عزیز داریم اینه که
ما باید اول ببینیم معیار خوب و بد اخلاق چیه. البته در فلسفه اخلاق بحث‌های مفصل و گسترده‌ای در رابطه با معیار فعل اخلاقی وجود داره. مکاتب مختلفی مثل مکتب فضیلت‌گرایی، مکتب تکلیف‌گرایی، مکتب سودگرایی، عاطفه‌گرایی و امثال اینها در رابطه با معیار این که چه کاری اخلاقی است و چه کاری اخلاقی نیست مطرح شده. اختلاف نظر زیادی وجود داره که من وارد اون بحث‌های فلسفی نمیشم، اما اجمالاً عرض میکنم که ما با تحقیقی که انجام دادیم و بررسی که کردیم به این نتیجه رسیدیم که اخلاقی بودن یک رفتار، ما به چه کاری بگیم این کار اخلاقی و خوبی است و به چه کاری بگیم این کار غیر اخلاقی و بده، معیاری است که میتونه کار خوب و بد اخلاقی رو به ما نشون بده. منطبق بودن این رفتاری که من انجام میدم با برداشتی که از حقیقت دارم. یعنی وقتی که من یک کاری رو درست دانستم، در حقیقت اون کار رو خوب دانستم، اگر من این کار رو انجام بدم این کار من اخلاقی است و اگر این کار رو انجام ندم، ضدش رو انجام بدم، این کار من غیر اخلاقی است. مثال بزنم برای شما. ببینید وقتی که من میدانم که حقیقت یک چیزی است، بعد خلاف اون حقیقت رو بیان میکنم، یعنی دروغ میگم، چون خلاف حقیقتی که میدانم میگویم، این میشه غیر اخلاقی. اما اگر تصور حتی من میکنم که حقیقت چیز دیگری است، یعنی با این که حقیقت یه واقعیتی است، من برداشتم چیز دیگری بوده و حالا اون برداشت خودم رو آمدم گفتم، به نظر شما اینجا من کار اخلاقی انجام دادم یا غیر اخلاقی؟ من فکر می کردم که مثلا الان به من گفتن که آقا این مقدار پول رو به ما بده، من گفتم این مقدار پول رو ندارم و واقعا هم فکر می کردم که ندارم. فراموش کرده بودم که مثلا من یه پولی رو از قبل پسنداز کردم، جای گذاشتم. درسته اون رو گفتم. من این مالی که اینجا هست میخوام از این مال استفاده کنم، این غذایی که اینجا هست میخوام بخورم، فکر میکنم این غذا مال خودمه، فکر میکنم این مال رفت میکنم و ازش استفاده میکنم، در حالی که واقعا فکر میکردم برای خودمه. اشتباه برداشت کرده بودم. آیا این کار غیر اخلاقی است؟ در حالی که واقعا هم این مال من نبوده، من اشتباه برداشت کردم. در حالی که تو مثال قبلی من واقعا پول تو حسابم بوده ولی نمیدونستم، گفتم پول ندارم. ببینید، پس اون چیزی که یک رفتار رو اخلاقی یا غیر اخلاقی میکنه برداشت من از حقیقته، نه خود حقیقت. من وقتی یک برداشتی نسبت به حقیقت دارم، اگر رفتارم رو مطابق و هماهنگ اون برداشت انجام بدم، این رفتار من میشه اخلاقی. عکسش هم صادقه، یعنی
من یک چیزی با اینکه مال خودم بوده ولی فکر میکردم مال دیگری است و اون دیگری راضی نیست، اجازه نمیده که من این مال رو استفاده بکنم. من اگر الان برم این مال رو بردارم و استفاده کنم، این کار من اخلاقی است یا غیر اخلاقی است؟ با اینکه مال خودم بوده ها، ولی همه عقلا، همه انسان ها میگن تو مگه فکر نمی کردی این مال خودت نیست؟ چرا رفتی دست دادی؟ چرا استفاده کردی؟ ما بحث حقوقی و فقهی که نمیخوایم بکنیم، بحث اخلاقی میخوایم بکنیم. از نظر اخلاقی واقعا این کار رفتار بدی است، چیزی که من فکر میکنم حق ندارم تصرف کنم و دست بزنم ولی دست دادم. این همون حرفی است که در تعابیر دینی ما گفتن انما الاعمال بالنیات، این که خدا به نیت‌های شما نگاه میکنه نه به رفتارهای شما. شاید ظاهر یک رفتار ظاهر خوبی باشه، اما نیت شما مهمه که آیا اون رفتار رو با چه نیتی دارید انجام میدید. دقت میکنید؟ پس این نکته اول برای پاسخ به این سوالی که دوست عزیز ما مطرح کرده بود، من چند تا مقدمه باید بگم. این مقدمه اول که البته مفصلش رو اگر کسی راجع به معیار فعل اخلاقی خواست، خب تو مقاله است که من تو این زمینه نوشتم و میتونید ملاحظه بفرمایید. نکته دوم که جلسه پیش هم بهش اشاره کردم، این نکته است که ما مرز بین اخلاق و موضوعات دیگه مثل فقه، مثل حقوق و امثال اینها رو باید بشناسیم. یعنی باید بدونیم که اخلاق کجا از فقه جدا میشه. یعنی برخلاف اون چیزی که تصور میکنیم که هر چیزی که در شریعت آمده کاری غیر اخلاقی، ما عرض کردیم که نه، اون چه که در شریعت آمده به ما میگه چه کاری از نظر شرعی درست یا غلطه، اما اخلاقی و غیر اخلاقی بودن کجا معلوم میشه؟ تعریفش چیه؟ اخلاقی و غیر اخلاقی بودن ربطی به موضوعات دیگه از جمله فقه و شریعت نداره. این با یافته های وجدانی و عقلی خود ما فقط سنجیده میشه. یعنی به تعبیری اخلاق اون بایدها و نبایدهایی است که یک انسان از اون جهت که انسانه میفهمه و درک میکنه، این میشه اخلاق. فقه اون بایدها و نبایدهایی است که یک انسان از اون جهت که یک مکلفه، حقانیت یک شریعت رو پذیرفته و تکالیف اون شریعت رو برای خودش الزامی دونسته، اون میشه فقهی، اون میشه از نظر شریعت درست و غلط. که من جلسه پیشم عرض کردم که وقتی من فهمیدم یک حکمی در شریعتی که من حقانیت او رو پذیرفتم وجود داره، این که من باید به اون حکم عمل کنم و نباید بی تفاوت از کنار حکم شریعت حق بگذرم، این یک حکم اخلاقی است. یعنی وجدان من و عقل من این خودش میفهمه، نیازی به چیز دیگه ای نداره. میگه تو مگه نگفتی که این شریعت حقه و حرف خداست و هر چی میگه درسته و در سعادت و ابدیت و آخرت تو تأثیر گذاره؟ مگه خودت این رو نپذیرفتی؟ میگه چرا؟ میگه خب اگه این رو پذیرفتی دیگه باید الان دستوراتش رو عمل کنی. این حرف اخلاقه. اما این که این دستور چیه؟ نماز رو چجوری باید خوند؟ روزه رو چجوری باید گرفت؟ حد حجاب چقدره؟ نگاه تا چه حدودی؟ روابط اجتماعی و همه چیز دیگری که در شریعت آمده، اینها دیگه از دایره اخلاق بیرونه، اینها در دایره فقه و شریعت قرار میگیره. خب اینم مقدمه دوم. چی من میخوام بهش برسم؟ میخوام به این برسم که ببینید
ما درسته که اون یافته های وجدانی و عقلانی وجود خود ما خیلی ممکنه محدود و کم تعداد باشه. درسته که من 3 4 5 تا شاید بیشتر دانی عقلی احساس نکنم و بقیه مطالب رو همش از شریعت، از تجربه، از گفته های دیگران، از آموزش خانواده، از محیط و از جاهای دیگه به دست میارم. بله، تو این شکی نیست. اما این یافته های وجدانی عقل من بسیار محوری و کلیدی و بنیادینه. یعنی پایه های همه زندگی من رو همین چند تا حکم میگذاره، همین چند تا یافته شکل میده به حرکت و جهت زندگی من بر اساس همین یافته های بدیهی عقل خودم هست که کم کم میتونم آگاهی های جدید رو به دست بیارم و در مورد یافته های جدید، آگاهی های جدید قضاوت کنم و تصمیم بگیرم. دقیقا مثل علم و دانشی که ما به دست میاریم. شما ببینید ما انسان ها چند تا گزاره یقینی بدیهی در علوم در اختیار داریم. اگر بشماریم چند تا دونه معدود بیشتر نیست. این که مثلا تناقض محاله، نمیشه یه چیزی هم باشه هم نباشه. این که مثلا جزء از کل کوچکتره. مثلا اینکه یک پدیده بدون علت امکان رخ دادن نداره و چند تا از این یافته هایی که دیگه نیاز به استدلال نداره، هر کسی این رو میفهمه. چند تا دونه بیشتر نیست. اما شما ببینید بر پایه همین چند تا دونه یافته بدیهی این همه علم و دانش و علوم مختلف بنا شده و رشد کرده و ارتقا پیدا کرده و ما با تکیه به همون گزاره های بدیهی به اینا اعتماد کردیم و دونه دونه یافتیم و قبول کردیم و پیش رفتیم. ببینید ما در زندگی خودمون یافته هامون، تشخیص هامون، قضاوت هامون همش بر پایه همون چند تا حکم بدیهی است که عقل و وجدان ما درک میکنه. بقیه مطالب رو با اون میسنجیم، اگر با اون تطبیق داد میپذیریم، اگر تطبیق نداد رها میکنیم، دور میندازیم. دوستانی که میان میگن که آقا دین برای ما بسیاری از آموزه ها و حقایق رو بیان کرده، بله این حرف درستی است، ما هم قبول داریم. ولی چنان که قبلا گفتیم ما هم حقانیت خود دین رو بر پایه این وجدان و عقل بدیهی خودمون و وجدانیات خودمون تشخیص دادیم و اعتماد کردیم و هم در ادامه مسیر باز این عقل ما حاکمه. من تعجب میکنم از این که بعضی از دوستان برای من نوشته بودن که عقل ما فقط به این درد میخوره که ما با این عقل بفهمیم که پیغمبر و ائمه بر حقند، بعد از این دیگه عقل به هیچ دردی نمیخوره. ما بعد از این دیگه فقط باید اعتماد کنیم به حرف ائمه. ببینید من یه مثالی بزنم اینجا. ما اگر وارد یک شهری بشیم، آدرسی رو بلد نباشیم، به یک کسی بگن که آقا ایشون اینجا وارده و آدرس ها رو بلده، به این اعتماد کن، هر جا گفت دنبالش برو. خب اینجا من چون میدونم این آگاهی رو ندارم و اون فرد این آگاهی رو داره، بنابراین عقل من به من اجازه میده که به او اعتماد کنم و دنبال او را بیفتم، مسیر رو برم. حالا اگر وسط مسیر احساس کردم و عقل من تشخیص داد که آقا این فرد داره از اعتماد من سوء استفاده میکنه، آیا بازم عقل من میگه که آقا تو که آدرس بلد نبودی، پس این که آدرس بلده برو دنبالش؟ میپذیره عقل این رو؟ نه. پس ببینید حرف اول و آخر و همه حرف رو عقل و وجدان میزنه در زندگی ما. و اگر جایی به من عقلم گفت که آقا
این فرد رو تو دربست و مطلق بدون قید و شرط دنبالش برو و بهش اعتماد بکن، این به خاطر اینی که این عقل این اجازه رو به من داده، این عقل خودش فهمیده که آقا این معصومه، احتمال خطا و سوء استفاده از این موقعیت رو نداره، پس تو میتونی خودت رو تسلیم او قرار بدی. دقت میکنی؟ پس نکته‌ای که در پاسخ این دوست عزیزمون من باید عرض بکنم اینه که ما عقلمون اون چیزی رو که تشخیص میده حتما درسته و اگر اصل دین رو با این عقل پذیرفتیم ادامه مسیر همین عقل هست که به من میگه به کی اعتماد کن، به کی اعتماد نکن، تا کجا حرف کسی رو گوش کن، تا کجا حرفش رو گوش نکن. بله هست که باید بهش دقت کنیم و اون نکته مهمی است و اون اینه که وقتی ما میگیم عقل کامله، وقتی ما میگیم عقل معصومه، معنی این حرف ما این نیست که عقل همه چیز رو میدونه. نه، ما کی همچین حرفی رو زدیم؟ خود عقل ما همچنین ادعایی رو نداره. شما عقل یک انسانی رو سراغ دارید که بگه که آقا من همه چیز رو میدونم؟ نه، اتفاقا برعکس، همه عقل‌ها اعتراف میکنن که آقا ما آگاهی هامون محدوده و اگر کسی رو پیدا کنیم که آگاهی های بیشتری داشته باشه به شدت مشتاقیم که از آگاهی های او استفاده کنیم. اما این عقل میگه من زمام و اختیار و فرمان رو رها نمی کنم، منم که باید تشخیص بدم که کدوم آگاهی رو بگیر، کدوم آگاهی رو رها کن، منم که تشخیص میدم کدوم تجربه تو درسته، کدوم تجربه دچار خطای دید شدی. دقت میکنی؟ همه جا عقل حاکمه، ولی ابزار عقل، شرط ارتقاء عقل، رشد عقل اینه که بتونه آگاهی های جدیدی رو به دست بیاره و عقل به شدت به دنبال آگاهی های جدیده. عقل خودش به جز اون چند تا آگاهی فطری وجدانی چیزی در اختیار نداره، یه چند تا دونه معدود این آگاهی ها رو داره، اما ابزاری در اختیار داره که آگاهی های جدید رو دونه دونه میسنجه، اگر تشخیص داد درسته میپذیره و بر پایه آگاهی های قبلی دائم به دنبال آگاهی های جدید هست. پس ما در پاسخ این دوستان عزیز میگیم که درسته که آگاهی های بسیار زیادی رو دین در اختیار ما میگذاره، اما خود این آگاهی ها رو ما با ابزار عقل باید بسنجیم، مخصوصا توی شرایطی که ما هستیم که دیگه به خود اصل دین هم دسترسی نداریم، چون متاسفانه دست ما از راهنما و معلم و اون مفسر معصوم و حقیقی دین هم الان کوتاهه و ما با یک سری برداشت‌های احتمالی و گمانی از دین هم مواجه هستیم. اینجا اتفاقا نقش عقل و نقش گزینش‌های عقلانی خیلی قوی تره که حالا انشالله تبعات بیشتر این حرف رو من سعی می‌کنم جلسه آینده در موردش صحبت کنم. مطلب دیگری که بعضی از دوستان برای من نوشته بودن اینه که گفتن حالا همین چند تا دونه یافته بدیهی عقلی هم که شما میگی ما داریم اونم توش حرفه، به خاطر اینکه توی همونام اختلاف وجود داره. شما پیدا کنید دو نفر رو که یه تعریف واحد از عدالت بدن، هر کسی یه تعریفی از عدالت میکنه، هر کسی راجع به دروغگویی یه تعریفی میکنه، کلی بحث ها اختلاف نظرهای علمی هست که اتفاقاً این اختلاف ها زمینه اون درگیری ها و مشکلاتی هم که شما میگفتی رو تشدید میکنه. چه بهتر که ما بیایم یه مرجعی مثل دین رو انتخاب کنیم و بگیم آقا هر چی دین گفت، هر کاری دین گفت خوبه ما میگیم اون خوبه، هر کاری دین گفت بده ما میگیم بده، خیالمون هم راحت دیگه، مشکلی هم نداریم که بخوام حالا یک کسی بیاد برای ما عدالت رو تعریف کنه، یکی بیاد برامون نمیدونم صداقت رو تعریف کنه، اینا بحث توش. اما دین شسته و رفته و حاضر آماده به ما میگه کدوم کار خوبه کدوم کار بده. هر جا به ما گفت اگه گفت دروغ نگو میگیم چشم دروغ نمیگیم، اگه گفت به ما ظلم نکن میگیم چشم،
اگرم اومد دین گفت دروغ بگو میگیم چشم دروغ میگیم، اگرم گفت ظلم کن میگیم چشم ظلم میکنیم. ببینید چقدر خیالمون راحت تره. این فرمایشی است که بعضی از دوستان مطرح کردن و برای من فرستادن. خب این حرف گرچه من تقریبا پاسخش رو تو مباحث قبلی بهش اشاره کردم، ولی چون به عنوان یه اشکال دوباره مطرح شده نشون میده که نیاز به توضیح بیشتر و موشکافی داره تا این ابهام‌ها برطرف بشه. ببینید درسته که توی مباحث علمی، فلسفی، موشکافی ها و تعاریف و امثال اینها اختلاف نظر وجود داره تو مباحث اخلاقی هم، اما انصافاً آیا در این یافته وجدانی که آقا ظلم بده و عدل خوبه میشه شک کرد و میشه اختلاف کرد؟ حتی اون کسانی که میان مثلا تو بحثای علمی خودشون ممکنه یه نقدهای وارد کنن و بگن آقا نه یه جاهای خوبه یه جاهای بده، جای اما و اگر داره. همون فرد اگر مورد تبعیض آدم قرارش بده، یه دفعه میبینی صداش در میاد میگه چرا تبعیض قائل شدی؟ چرا به من داری ظلم میکنی؟ اگه به همون فرد بیاد از شما یه سوالی بپرسه، شما خلاف واقع بهش بگی، دروغ بگی، آیا ناراحت نمیشه؟ آیا مکدر نمیشه؟ اعتراض نمیکنه؟ میگه چرا دروغ گفتی؟ من ازت اینو پرسیدم خلاف واقع تو به من گفتی. برمیاشوبه، عصبانی میشه، گله‌مند میشه. بهش میگیم ای بابا چی شد؟ خود شما داشتی میگفتی جای اما و اگر بره. ها؟ میگه نه دیگه اینش که جای اما اگر نداره، نه چرا به من ظلم کردی؟ ببینید اصل این یافته ها کاملا وجدانی است. حتی یه بچه که اصلا با مباحث علمی هم آشنا نیست وقتی ببینه که با اون بچه دیگه نسبت به اون تبعیض براش قائل شدن، فرق دارن میگذارن، شما میبینی ناراحت میشه، گریه میکنه. این نشونه چیه؟ نشونه اینه که آقا اصل یافته های اخلاقی در وجود همه انسان ها مشترک فطریه و جایی اصلا انکار و تردید نداره. بله بخوای بحث های بعدیش رو تعاریف علمی و اینا وارد بشی میشه از زاویه های مختلف بهش نگاه کرد، اما از اون طرف این رو شما ببینید اتفاقا این دینه که همیشه در معرض اختلاف و برداشت های مختلفه. شما هیچ آموزه ای از آموزه های هیچ یک از ادیان رو نمیتونید پیدا بکنید که بگید آقا تو این آموزه همه انسان ها با هم مشترکه. داریم یه همچین آموزه ای؟ نداریم. این نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده اینه که اون محور و اساس اولیه همین یافته های وجدانی است که بله درسته که تفسیرهای مختلف ازش میشه کرد، اما ما عرض کردیم که اگر همون بدیهیات رو فقط ما رعایت کنیم، یعنی همین که میفهمم که این دروغه نگم، همین که چیزی رو که برای خودم نمیپسندم برای دیگری نپسندم، این که دیگه جای بحث علمی نداره که، این خیلی واضحه برای همه. خب اگر اینها رو ما رعایت کنیم اون زمینه برای فهمهای مشترک، زندگی مسالمت آمیز، همزیستی درست بین انسانها فراهم میشه و بعد هم از مهمترین یافته های وجدانی ما همین وجود خالق، همین تصدیق فرستاده های او و ضرورت عمل به دستورات دینه. اون موقع هیچ مشکلی ما تو این زمینه ها باهاش مواجه نیست. نکته دیگری که دوستان نوشته بودن این که گفتن که آقا شما ببینید شما از خودت حرف زدی ولی چرا اینها رو نسبت میدی به اسلام و قرآن و ائمه؟ بگو نظر خودم اینه، در حالی که ما ببینیم قرآن همه جا ما رو دعوت به اعتقاد درست میکنه، ما رو اعلام میکنه، ما رو دعوت به ایمان میکنه. کجا دعوت به اخلاق کرده؟ چرا شما میگی اخلاق مقدمه؟ اگه قرآن نگفته ان الدین عند الله الاسلام،
دین درست فقط اسلامه. کسی اگر غیر اسلام رو انتخاب بکنه هیچ چیزی از او پذیرفته نخواهد شد. مگه قرآن نگفته که و من یعمل من الصالحات من ذکر او انثی و هو مؤمن فاولئک یدخلون الجنه؟ اعمال خوب رو تنها از کسانی که مؤمن باشند خدا میپذیره و اگر کسی مؤمن نباشه اعمال خوبش پذیرفته نمیشه. پس شما ببین قرآن و اهل بیت این حرف تو رو تایید نمیکنن. اونها دعوت به اسلام و ایمان و اعتقاد میکنن، بعد بر اساس این اسلام و ایمان و اعتقاد باید ببینیم اخلاق رو چی تعریف کردیم به اون پایبند باشیم. که پاسخ این فرمایش دوستان اینه که اولا ما دلایل محکم عقلی آوردیم که اخلاق نمیتونه وابسته به دین باشه، چون دور پیش میاد، تناقض پیش میاد و اصلا معقول نیست. ثانیاً خود دین دیگه مبنایی نداره برای پذیرفته شدنش. اینها که گذشت. اما این دلایل درون دینی که میگید ان الدین عند الله الاسلام، اسلام یعنی چی؟ اسلام شما باید این اسلام رو یه جوری معنی کنید که با اون آیه فاقم وجهک للدین حنیفا فطرت الله التي فطر الناس علیها منطبق باشه، نه متناقض. تو قرآن که تناقض ما نداریم. خب مگه یه جا قرآن نگفت تو سوره روم آیه 30 که دین قیم، دین پایدار، دین درست همون فطرت انسانی است، همون نیست که خدا به بدیعه گذاشته و در وجود همه ما خودمون میفهمیم. خدا گفته بود دین اینه. خب چرا اینجا آمده گفته ان الدین عند الله الاسلام؟ پس معلوم میشه این اسلام معنایی داره که دقیقاً معنای همون فطرته. اسلام یعنی چی؟ مثلا لغت اسلام یعنی چی؟ یعنی تسلیم بودن. تسلیم بودن در برابر چی؟ تسلیم بودن در برابر حقیقت. آیا آیه فاقم وجهک للدین حنیفا فطرت الله غیر از این رو میگفت؟ تو اون آیه سوره روم خداوند میفرماید که آقا دین درست اینه که شما اون چیزی که میفهمی رو عمل کنی، به فطرتت پایبند باشی، پا روی فهم و درکت نگذاری. وقتی فهمیدی وجدانت به تو گفت این کار غلطه نکن. این دین درست اینه. خب این آیه همین رو داره دقیقاً میگه، هیچ فرقی نداره. ان الدین عند الله الاسلام، دین حقیقی نزد خدا اسلامه. اسلام یعنی چی؟ یعنی تسلیم حقیقت بودن. وقتی من فهمیدم یه راهی درسته، وقتی فهمیدم این فرمان خالق منه، وقتی فهمیدم این فرستاده خالق منه، وقتی فهمیدم این حجت منصوب و تعیین شده از طرف خالق منه، باید این رو بهش پایبند باشم، باید خودم رو تسلیم اون کسی که معصومه قرار بدم. اینا میشه اسلام. و وقتی فهمیدم که این مال من نیست، نباید استفاده کنم، اینم میشه اسلام. وقتی فهمیدم که این شیء سیاه رنگه، نباید بگم سفیده، این میشه اسلام. خیلی جالبه در روایات اهل بیت در همین اصول کافی در یه حدیثی ائمه اینجوری تعبیر کردن، گفتن کمترین حد ایمان و کمترین حد کفر چیه؟ گفتن مضمون حدیث رو من عرض می‌کنم براتون. گفتن من اینی که شما هر چیزی رو فهمیدی درسته بهش پایبند باشی. بعد گفتن کمترین حد کفر اینه که شما سنگریزه رو بگی هسته خرما. باورتون میشه؟ سنگ رو بگی هسته، یعنی دو تا چیزی که خیلی شبیه هم هستن. کفر اینه، از تعبیر ائمه اینه که میگن آقا یعنی وقتی تو فهمیدی یه چیزی اسمش سنگه، دیگه تو حق نداری بگی اسمش هسته خرماست. از کفر از همینجا شروع میشه. منشأ کفر اینه که زیر بار حق نری، اون چیزی که فهمیدی برداشت تو از حقیقته رو بهش پایبند نباشی. خب وقتی کفر و ایمان معنیش اینه، اون که میفرماید که
و من یعمل من ذکر او انثی و هو مؤمن، که شرط میکنه، میگه اگر شما میخواید اعمال خوبتون پذیرفته شه، شرطش اینه که مؤمن باشید. مؤمن باشید یعنی چی؟ یعنی آقا در برابر اون چیزهایی که میفهمید تسلیم باشید. تسلیم قلبی. ایمان یعنی تسلیم قلبی، یعنی تسلیم ظاهری. تسلیم حتی اعضا و جوارح کافی نیست، باید دلت تسلیم بشه تا اعمالت پذیرفته بشه. چون اصل وجود انسان، همه حقیقت انسان همین دل انسانه. این دلی که روشن میشه، این دلی که گرایش پیدا میکنه، این دلی که خوب و بد رو میفهمه. من اگر این دل رو دستکاریش کنم، خرابش کنم، از کار میفته حقیقت وجود من، انسانیت من نابود میشه. از کار افتادن این دل به چیه؟ به این و درک و فهم من تیس میده، بهش دل ندم، دل خودم رو بهش نسپارم. همه دین همینه، همه هدف انبیاء الهی همینه که یک کاری بکنن که این دلهای ما تسلیم حقیقت بشه. وقتی این دل تسلیم حقیقت شد، این دل شکوفا میشه، این دل رشد میکنه، نور میگیره، حقایق درش میتابه. وقتی این انسانیت انسان رو شکل میده. دقت میکنید؟ پس دیدید که دعوت خود قرآن و اهل بیت هم به اخلاقه، اما باید بفهمیم اخلاق یعنی چه. گفتیم اخلاق یعنی این که تو تسلیم کنی دلت رو در برابر اون چی که میفهمی و دل بدی به اون چیزی که عقلت گفت. اگر نه ممکنه انسان عقلش بهش خیلی از مسائل رو اثبات بکنه. ممکنه یه نفری استاد برجسته و فیلسوف قوی و مشهوری بشه در زمینه توحید، همه براهین اثبات خدا رو هم بتونه به بهترین وجه بیان کنه، تو مناظره ها بتونه بر همه غلبه کنه، همه کسانی که منکر خدا هستند رو بتونه ساکت بکنه، اما دلش با شنیدن نام خدا نلرزه، اما دلش در برابر یاد خدا به تعبیر قرآن وجلت قلوبهم نباشه. اینجور نباشه که اسم خدا میاد این دل بلرزه، زیر و رو بشه. چرا؟ چون شرط برای کمال وجودی ما اینه که این دل رو سالم کنیم و سالم شدن دل به اینه که اون چیزی که میفهمیم درسته بهش تن بدیم. ببینید در روایات این تعبیر خیلی تکرار شده که فرمودن کسی که گناه میکنه، با هر گناهی انسان ایمانش رو از دست میده. این تصریح روایات ها. اگر ایمان قرار یه سری اعتقادات و آموزه های نظری بود که این حرف درست در نمی آمد. در روایات میگه که به محض این که انسان گناه میکنه ایمانش رو از دست میده. چرا این تعبیر تو روایات اومده؟ به خاطر اینی که وقتی من گناه میکنم یعنی میفهمم یک کاری بده و نادرسته، اما این دل نمیسپارم به فهم خودم، پا روی فهمم میگذارم، میگم بلش کن. خب پس دیگه ایمان ندارم، یعنی اون روحیه تسلیم قلبی از بین رفت. بعد تو همون روایات داره میگه که به محض این که انسان توبه میکنه ایمان بهش برمیگرده. چرا؟ چرا به محض این که انسان توبه میکنه ایمان به انسان برمیگرده؟ چی برمیگرده وقتی انسان توبه میکنه؟ توبه یعنی چی؟ یعنی این که آقا من میفهمم که اشتباه کردم، حالا که فهمیدم اشتباه کردم به این فهم خودم احترام میگذارم، دوباره روی این فهم خودم پا نمیگذارم، بیخیال نمیشم.
اخلاق یعنی بیخیال نبودن در برابر فهم. من فهمیدم اشتباه کردم، حالا میگم نه، من بیخیال این اشتباه هم نمیشم، میگم خدایا غلط کردم، خدایا منو ببخش، تصمیم میگیرم دیگه این کار رو نکنم. یعنی توبه یعنی همین. تو روایت میگه وقتی تو توبه کردی این روح ایمان برمیگرده، یعنی اون روحیه تسلیم بودن در برابر حقیقت برمیگرده و خدا از توی انسان غیر از این هیچی نمیخواد، هیچی غیر از این از تو نمیخواد. خدا فقط میخواد این دل رو سالم نگه داری. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. روز قیامت باید بری این دل رو تحویل بدی. میگه تو اون روز هیچی به درد تو نخواهد خورد، نه مالت، نه فرزندانت، نه مدرکت، نه شهرتت، نه ریاستت، نه موقعیتت، هیچی. یک چیز در ابدیت به درد تو خواهد خورد و این دل سالمه. تو دل تو باید سالم اونجا تحویل بدی. چه دلی سالمه؟ گفتیم دلی سالمه که تسلیم در برابر حقیقته. وقتی فهمید یه چیزی درسته میگه چشم، وقتی فهمید اشتباه کرده میگه اشتباه کردم، عذر میخوام. این دل سالمه. اون وقتی به حساب میکنه، مخصوصا تو این شبها، تو این موقعیتها، تو این فرصتهایی که خداوند برای توبه ما ایجاد کرده، تو این لحظات شب قدر، وقتی من فهمیدم خدا اشتباه کردم، کوتاهی کردم، وقتی علی با اون موقعیتش، با اون عبادتهاش، با اون معرفتش زجه میزنه، زار میزنه، گریه میکنه، میگه خدا هیچ کاری نکردم برات، جز کوتاهی هیچی ندارم، من چی باید بگم؟ من چجوری باید امشب با خدا مواجه بشم؟ من چجوری باید امشب از خدا طلب درخواست بخشش بکنم؟ و وقتی این رو فهمیدم بهش پایبند باشم. وقتی فهمیدم که این دل اگر سالم باشه با نام خدا میلرزه و یاد خدا اشک جاری میکنه، وقتی من فهمیدم این رو که من اینجوری نیستم، من این حال رو ندارم، من این روحیه رو ندارم، همین رو فهمیدم بهش احترام بگذارم. این که امام سجاد توی مناجات ابو حمزه سومالی این شبها میخونید، میگه خدایا اعنی بالبکاء علی نفسی، نمیگه خدایا کمکم کن که من گریه کنم از خوف تو، از ترس تو، به خاطر گناهانم، نه، به خاطر حال و روزم گریه کنم. آخه چرا من اینجوری شدم؟ چه بلایی سر خودم آوردم که وقتی نام خدا میاد، که خود خدا خبر داده که این نام اگر دل سالم باشه دل رو میلرزونه، اشک رو جاری میکنه، انسان رو شیدا و واله میکنه، چرا من رو نمیکنه؟ به این گریه میکنم، به این حال و روز خودم گریه میکنم.